آنتوان ساعت‌سازی با استعداد و تنها صاحب مغازه قدیمی در قلب یک شهر کوچک و آرام بود. مغازه‌اش پر از ساعت‌های پیچیده، دقیق و زیبا بود که بیشتر از شهرت هنری آنتوان به خاطر تاریخچه‌شان مورد توجه قرار داشتند. هر ساعت در مغازه‌اش داستانی پنهان در دل داشت. بعضی از آنها از نسل‌های گذشته بودند و برخی دیگر ساعت‌هایی که خود او با دقت و مهارت می‌ساخت. با اینکه آنتوان خیلی در مورد خود صحبت نمی‌کرد، اما همه می‌دانستند که او اسراری در دل دارد که هرگز به زبان نمی‌آورد. یک روز بعد از ظهر، مردی مرموز با کت سیاه و نگاه سرد وارد مغازه شد. او که به نظر می رسید فردی از بیرون شهر باشد، به آنتوان نزدیک شد و یک ساعت قدیمی و عجیب را روی میز گذاشت. ساعت بدون عقربه و با بدنه آسیب دیده و خراشیده به طرز عجیبی درخشید. مرد تنها یک جمله گفت: این ساعت را درست کن. اگر بتوانی آن را تعمیر کنی، زمان را به دست خواهی آورد. آنتوان با تعجب به ساعت نگاه کرد. در ابتدا فکر کرد که این فقط یک ساعت قدیمی است، اما حس غریبی به او می گفت که این ساعت چیزی فراتر از یک شیء معمولی است. او تصمیم گرفت که آن را تعمیر کند. آنتوان شروع به باز کردن ساعت کرد. قطعات ساعت بسیار پیچیده و متفاوت از هر ساعتی بودند که قبلا دیده بود. ساعت تنها یک بدنه بیروح به نظر نمی رسید. هر بار که آنتوان دست به قطعات می زد، احساس می کرد که چیزی در دنیای اطرافش تغییر می کند. در ابتدا این تغییرات خیلی کوچک و نادیده بودند. مثلا وقتی پیچ‌ها را باز می کرد، ناگهان صدای ساعت‌ها در مغازه کم کم آهسته تر می شد. گویی زمان در حال کند شدن بود. یک شب آنتوان در حال تنظیم قطعات ساعت بود که متوجه شد اتفاقی عجیب رخ داده است. وقتی دوباره به قطعه‌ای دست زد، احساس کرد که به طور ناگهانی در زمانی دیگر قرار دارد. مثل یک فلشبک کوتاه، او در یک لحظه به یاد آورد که همان فردی که امروز وارد مغازه شده بود، پیشتر و در همان ساعت دقیق وارد مغازه شده بود. آیا او در همان زمان زندگی می کرد؟ آیا آنتوان در همین زمان باقی مانده بود یا چیزی در حال تغییر بود؟ آنتوان کمی ترسید و فکر کرد شاید ذهنش به دلیل خستگی و تمرکز زیاد دچار توهم شده است. اما این تغییرات ادامه داشت. هر بار که روی ساعت کار می کرد، زمان گویی به طریقی تغییر می کرد. یک روز که آنتوان در حال بیرون رفتن از مغازه بود، متوجه شد که همه چیز به گونه‌ای تغییر کرده است. آسمان تاریک‌تر شده و خیابان‌ها خالی از مردم هستند. همه چیز در اطرافش مثل یک رویا به نظر می رسید. آنتوان بیشتر از هر زمان دیگری به ساعت توجه می کرد. هر روز که می گذشت، تغییرات عجیبی در مغازه و اطرافش اتفاق می افتاد. به طور مثال، یک روز وقتی از مغازه بیرون رفت، با تعجب متوجه شد که هیچ کدام از همسایگانش را نمی بیند. حتی مغازه‌ها و خیابان‌ها به نظر تغییر کرده بودند. انگار به شهری دیگر در زمانی دیگر منتقل شده بود. به تدریج آنتوان فهمید که ساعت نه تنها زمان را تغییر می‌دهد، بلکه واقعیت اطرافش را هم تحت تأثیر قرار می‌دهد. هر بار که ساعت را دستکاری می‌کرد، اتفاقات جدیدی رخ می‌داد. یکی از شب‌ها وقتی برای تنظیم عقربه‌ها به ساعت نگاه می‌کرد، ناگهان متوجه شد که زمان در مغازه می‌گذشت، اما در دنیای بیرون زمان متوقف شده بود. او مجبور بود تصمیم بگیرد: آیا باید تعمیر ساعت را ادامه دهد یا متوقف کند؟ آنتوان شب‌ها نمی‌توانست بخوابد. هر لحظه‌ای که از دست می‌داد، ممکن بود به تغییرات جدیدی منجر شود. یک شب، او که ساعت را به دقت باز کرده بود، ناگهان دچار شوک شد.
داخل ساعت یک قطعه عجیب پیدا کرد که در ابتدا به نظر نمی رسید جزء قطعات ساعت باشد. این قطعه شبیه به یک لوح کوچک بود که روی آن نقوش عجیبی حک شده بودند. آنتوان با دقت بیشتر آن را بررسی کرد. وقتی دستش را به آن قطعه گذاشت، احساس کرد که به نوعی در زمان گم شده است. او به یکباره در موقعیت‌های مختلف خود و مغازه‌اش گیر افتاده بود. همان اتفاقات و فلشبک‌ها که قبلاً به آنها اشاره کرده بود، حالا به شدت آزاردهنده و وحشتناک شده بودند. دنیای بیرون انگار هیچگاه تغییر نکرده بود، اما آنتوان نمی‌توانست از آن لحظات رهایی یابد. در همین حین مرد مرموز دوباره وارد مغازه شد و بدون هیچ توضیحی گفت: زمان همانطور که فکر می کردی در دستان توست، اما حالا دیگر نمی توانی آن را کنترل کنی. دنیای تو دیگر از دست رفته است. آنتوان متوجه شد که تغییرات زمانی که انجام داده به طور کامل زندگی و واقعیت او را نابود کرده است. مرد مرموز ساعت را از دست او گرفت و بدون هیچ کلامی از مغازه خارج شد.